داداش آزرام که دیگه شورشو در آورده. آخه این چه مریضیه که اصلا خوب نمیشه ها؟ آخه اینم شد زندگی. تو این خونه عروسیه ولی انگار نه انگار، نه آهنگی نه رقصی. والا ماتم کده است دیگه. زودتر عروسی کنم برم از اینجا. دخترم خودشون باید درک کنن دیگه. من که نمیتونم یکی یکی برم پیش عروسام و مسئولیتشون رو بهشون یادآوری کنم. این آدم ها اونقدر بی وجدانن که اگه تو بمیری برات فاتحه هم نمیخونن. باید برای بچت زندگی کنی، برای آینده اون زنده بمونی، حتی غذا تو به خاطر اون بخوری. آزرا بیا غذا تو بخور.